مطلب نوردین قاسم زاده، SSSR خراسان، 131,000 اهالی و 4 کودکستان. جمهوری تاجیکستان به مسئله یک مکتب و معارف دقت مخصوص روانه می کند، ولی تا حال در این سمت کمبودی ها به نظر می رسند. این کمبودی ها اصلا کدام هایند؟ نرسیدن مکتب، کتاب های کافی درسی و غیره و هاکذا. اما مسئله پیگیری نمودن SSR این نرسیدن مؤسسه های تا مکتبی یا خود کودکستان ها باغچه بچگانه در ناحیه خراسان است. بنابر اطلاع مدیر معارف ناحیه خراسان قربانوف، عین زمان در حدود ناحیه تنها 4 مؤسسه تا مکتبی ارزی هستی دارد که این برای اهالی 131,000 نفره این ناحیه بسنده نیست. مدیر معارف ناحیه ضمناً ابراز داشت که به نزدیکی ها باید با اقدامات صاحبکاران وطنی مؤسسه های تا مکتبی نو برای کودکان حدود ناحیه خراسان ساخته به استفاده داده شوند. ولی فکت این است که امروز 4 مؤسسه فعال دارند و آنها هم در شرایط اصلاح طلب. در ناحیه 73 مرکز انکشاف کودک تأسیس داده شده است که 178 گروه را تشکیل می دهد. به گفته مدیر این مرکزها هم بهترین اصول است برای تربیت درست نورسان و کودکان. ولی در لایحه ساختمان‌های جشنی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تا حال یگان مؤسسه تا مکتبی به قید گرفته نشده است. از روی مشاهده ها به نظر می رسد که کسی را در اینجا پروای تحصیل و تدریس اطفال نیست. اگر چنین نیست، پس چرا برای تجلیل سزاوار از جشن‌های تاریخی با مبلغ گذاری مقامات محلی جلب سرمایه‌داران اقلاً یک مؤسسه تا مکتبی را به نقشه نمیگیرند؟ سوال است مطرح. قربانوف همچنین افزود که همگی در نزد مؤسسه های تا مکتبی رقم 1 که در مرکز ناحیه واقع است و برای کودکان ناحیه خدمت میکند از حساب مقامات محل و ولایت 2 صنفخانه علاوگی ساخته در فرصت کوتاه باید مورد بهره برداری قرار گیرند. ولی تا حال یگان مؤسسه تعلیمی چی که یگان مؤسسه تا مکتبی به قید گرفته نشده است و امید داریم که تا سالهای بعدی این کمبودی اساسی ناحیه با جلب صاحبکاران محلی حل خود را می‌یابد. باید گفت که همه مؤسسه های تا مکتبی در آوان سالهای شوروی بنیاد یافتند و زمان مستقلی از بهره برداری مؤسسه ها درک نیست. مردم بنا بر سبب زیادشوی اهالی دیگر به باغچه ها مراجعت نمی کنند، برای آنکه در باغچه ها دیگر جای نمانده است. ضمن تحلیل موضوع ما از وضع یکچند مؤسسه های تا مکتبی دیدن نمودیم. با حالت کنونی مؤسسه ها مشاهده کردیم که وضعیت در حقیقت هم ناگوار است. مؤسسه رقم 4 با نام ستارچه که در جماعت صدرالدین عینی قرار دارد به طلبات رود جوابگو نیست. در گذشته این مکان خوابگاه کارمندان کارگاه پخت تازه‌کنی ناحیه بوده است و بعد سال 1992 اینجا را با دستگیری راهبر کارخانه بالازیکر به باغچه تبدیل می‌دهند. برای پررتر آموختن موضوع به شعبه مالیه ناحیه هم آمدیم تا حال را پررتر شرح دهند که برای تعمیر و تجدید و خریداری اسباب و لوازمات باغچه ها یگان سهم دارند یا نه. قریف محمد شریف نام کارمند مالیه را واخورده وضع را فهمانیدیم. برای صحبت راضی شده علاوه نمود که در حقیقت مؤسسه تا مکتبی رقم 4 به تعمیر و از نوسازی نیاز دارد و خود همان سال به مبلغ عمومی 41,000 سومانی به ما مبلغ جدا کرده شده است. مبلغ‌های عمومی جدا گردیده برای 4 مؤسسه تا مکتبی ناحیه 147,000 سومانی را تشکیل می‌دهند. ضمن بازدید از کودکستان در کت خواب کودکان برای هم خواب بودند و این منظره از بالا کدام فیگور گیومتری را به خاطر می آورد. مدیر باغچه رحیمزاده پروینه با اظهار نگرانی گفت که عین حال ما امکانیت کشادن گروه‌های نو را داریم، اما از سبب نداشتن جای و شرایط دست کوتاهیم. طور در گروه ها دیدیم و مشاهده کردیم باید باغچه های حدود ناحیه تعمیر کافی شوند و حالت تربیت نسل نورس بهتر گردد، چون آینده دولت و ملت بر دوش نسل نورس واگذار شده است. پس بیایید آنها را در شرایط بهتر تربیت نماییم و شرایط ارزنده را برایشان مهیا سازیم.